قبلگاه نامدارم عمر تو بادا دراز. نیست مثلت مهربان و خیرخواه و دلنواز. روز مولودی تو جشن بخت و شادی من است، جشن فرزندان صاحب ننگ خلق و میهن است. جشن صلح و دوستی و همدلی و وحدت است، مژده از آبادی و آسودگی ملت است. در دم سختی گرفتی بار سنگین را به دوش، آتش جنگ وطن سوزنده را کردی خاموش. فتح کردی قلعه ها را، زینه ها را کرده طی، نام بگرفتی ز بعد جنگ مردی نیک پی. جان به کف در روز بد رفتی به صد جای خطر، بهر حفظ ملک گفتی می کنم از جان گذر. داشتی غیرت نمی دادی به دل جا ترس را، خلق می گفت از کی او بگرفته باشد درس را. آنکه بگذشت از میانی آب و آتش، آن تویی. دیده از آن که 1001 کشاکش، آن تویی. پیش قاتل رفتی و پیش همه بدخواه نیز، بر همه گشتی پس از هر غالبی خود عزیز. گرچه می گفتند عمر سروریش بیش نیست، بود جوابت هیچ نوش زندگی بینیش نیست. تا شود خلق عزیزت کامگار و بختیار، نقب کندی رهکشا گشتی نه رهبندی دیار. صلح آوردی که تا جنگ و نشانش گم شود، وحدت آوردی که هم دلتر همه مردم شود. در ره پیمان قسم خوردی به شیر مادرت، سبزکاری کرده و کردی گلستان کشورت. این همه هیچ است در پیش سیاست های دور، تا رسی بر مقصدت کردی به جان خویش جور. صبح هر شامت به فکر جستن تدبیر شد، دست چندی را گرفتی باز دامنگیر شد. آنکه می خواند از دیگرها با وفاتر خویش را، شد خیانتکار و زد بر کوی دیگر خویش را. روسیه شد آبرو و شهرتش از دست داد، با بدی خلقی وطن بدخواه را آرد به یاد. دشمنت قدرت نداند هم بداند میهنت، بر خدا بسپارش و پروا مکن از دشمنت. آنکه طعنت میزند اکنون کجا بود آن زمان، گنگ میشد میشنید از دور آواز کمان. بلکه او از ترس جان از بحر منصب هم گذشت، زندگی آسوده شد او صاحب آواز گشت. می برآرد این زمان آواز دعوا می کند، گویا که رشته پیچیده وا می کند. می برد از یاد آن زحمتکشی دیرینه را، خواهد و کارد به جای مهر تخم کینه را. سبز در خاک دل اما نگردد دانه اش، فرق سازد آشنا را خلق از بیگانه اش. می شناسی ناسپاست لیک سازی فکر دور، بس که دانی تیرگی غالب نمی گردد به نور. می کند غلبیر هستی دانه را از که جدا، هیچ چیز پنهان نمی ماند ز چشمان خدا. آنچه کردی ارج دارد باز تکرار آن شود،
رویت از نو لالگون و چهرهت خندان شود. باغ عمرت را ببینم باز سبز و گلفشان، نقش خوبی آدمی نامش کند ورد زبان. با تو می بالم پدر دارم به نامت افتخار، روز مولودی تو باشد روز مولودی دیار.